بار دیگر درود میگم با همه اونهایی که همین لحظه با آزادی ویدیو پیوستن با کانال مستقیم رادیو در یوتیوب و من شادگل خوجه رو تماشا دارن. ساعت با وقتی پراگ رسوده هست در دوشنبه ساعت 1 و در مسکو که اگر از اونجا ما رو تماشا میکنید ساعت 12 هست. اما با سهم شما بینندگان عزیز میرسونم که شروع از هفته بعد ما با وقتی تابستانه میگذاریم و شما این صحبت های ما رو میتونید الکی 1 ساعت پیشتر تماشا کنید. یعنی اگر ما در پراگ ساعت خود تغییر نمیدیم ولی در دوشنبه و مسکو برنامه های ما 1 ساعت بیشتر آغاز می شوند. یعنی ساعت الکی 11 با وقت مسکو و ساعت 12 با وقت دوشنبه شما می توانید سرخط خبرهای روز رو تماشا کنید. خب فراموش نکنید بعد از 3 ساعت دیگر ما برنامه خبری داریم که 15 دقیقه ادامه میکند و در همین آزادی ویدیو با تفصیل اون مطالبی که حالا من برای شما ارائه خواهم کرد. ای سوربون آهسته‌ران سرعت تیز حرکت در رو و در مرکز دوشنبه رشته عمر 2 جوان را بریده و 2 کس دیگر را بستری نمود. صدمه مرگبار با اشتراک پسر مالک بازار سلطانی کبیر در روزهای نوروزی دقیق‌ترش شب 23 مارس رخ داد. وزارت کارهای داخلی در این رابطه پرونده جنایتی باز کرده است. چرا این فوجا را در برنامه خبری تقدیم شما میکنیم. ضمناً وزارت کارهای داخلی میگوید صبح همان روز یک صدمه دیگر هم رخ داده است که نیز ماشین لکسوس بوده و دانشجو سر چنبر آن می نشست. راننده لکسوس 350 جلالوف اسفندیار دانشجوی سال سیوم دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان ساکن نویه مومن آباد هنگام حرکت از سمت کوچه اسماعیل سامانی شهر کولوب به سمت دروازه شهر کولوب از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده پیاده‌گرد شادیخان رحمانوف سال تولدش 1974 و ساکن شهر کولوب را پخش نموده است. در نتیجه پیاده‌گرد نامبرده جراحت وزنی برداشته در جای حادثه به هلاکت میرسد. پروکوراتوری نویه اسماعیل سامانی نسبت همکنون سابق ملیسایی که زنی را در مرکز شهر دوشنبه لطوکوب کرده بود پرونده جنایتی باز نموده است. حادثه روز 21 مارس در لحظه های تجلیل از جشن نوروز رخ داده. تحقیق ادامه دارد. نوار لطوکوب مدینه شمس و در فیسبوک نشر شد و در 2 نوار طوری شما هم اکثریتتون خبر دارید دیده می شود که زن میگوید مرا نزن، اما نفری در تن لباس ملیسه و در دست چوب دستی اشارتی به بدن او چند دفعه میزند. فرمان برکناری سفربک محمد سعید زاده کارمند واحد مخصوص وزارت امور داخلی ساعت 1:30 شب 22 مارس و پس از چند ساعت نشر نوار لطوکوب زن صادر شد. از جبردیده ساکن 33 ساله نویه رودکی نام برده می شود. پزشکان گفتند او مریض روحی است و در حال حاضر در شعبه دوم بیمارستان روانی کوکتاش طبابت میگیرد. دونالد ترامپ با روسیه هیچ سازشی نکرده بود. با چنین نتیجه روبرت میولر مفتش ویژه پرونده مداخله روسیه در انتخابات پرزیدنتی آمریکا رسیده است. تحقیقات روبرت میولر تقریبا 2 سال ادامه کرد. او تحقیق کرد که آیا روسیه در انتخابات پرزیدنتی سال 2016 در آمریکا دخالت داشت یا نه و آیا دستیاران ترامپ و مقام‌های روسیه تماس برقرار کرده بودند و خیر. پروکور ویژه در این پرونده همچنین به دنبال آن بود که آیا رئیس جمهوری آمریکا غیر قانونی تلاش کرده بود تا مانع برقراری عدالت بشود. در برنامه خبری و با تکیه به خلاصه‌گیری تحقیقات برای شما جزئیات خواهیم داد. علفچینی با فوجیه انجامید. یک ساکن جماعت دشت جوم نویه شمسدین شاهین شوراباد سابق به مینه برخورده هلاک شده است. حادثه روز 23 مارس رخ داد. معتبر نظرف برای چیدن علف بهاری رفته بود است. ناگهان به مینه برمیخورد و پای راست را از دست میدهد تا رسیدن به بیمارستان از خونروی زیاد جان داده است. همراه معتبر نظرف چند نفر دیگر از جمله خویشاوندانش نیز بودند. آنها آسیب ندیدند. سیراج زیوف رئیس جماعت دشت جوم نویه شمسدین شاهین میگوید نظرف را روز یکشنبه دفن کردند. او 47 سال داشته، صاحب 5 فرزند بوده است. میرزا وطن یکی از همدیهای معتبر نظرف میگوید او به محل برای چیدن علف رفته است که قبلا منروبها چند دفعه به آنها هشدار داده بودند. لازم به یادآوری است که در تاجیکستان در 20 سال اخیر از ترکش مین تقریبا 500 نفر آسیب دیده و بیش از 370 نفر جان باختند. بعضی میدانهای مینه‌کاری شده از زمان جنگ شهروندی سال 1992 1997 باقی مانده است. و بینو یک مکتب در محله سید
علی ولیزاده شهر کولوب که 12 سال پیش با خرج 5 میلیون سومانی کمک بلاعوض بانک جهانی ساخته شد به ویرانه تبدیل یافته است. مکتب رقم 41 را در روزهای تجلیل از 2700 سالگی کولوب چون عمارت جشنی به استفاده داده بودند. بعضی از آموزگاران گفتند بعد همگی 3 سال به کار پرداختن مکتب دیوارهای آن کفیده فرو رفتند. به خاطر صدمه بودنش دیگر خوانندگان در آنجا تحصیل نکردند. اما حالا تشویش مردم از چیزی دیگر است. اکنون این بینای ویرانه جای بازی کودکان آنهاست که پاسبان ندارد و آنها میترسند که مبادا بام و دیوار آن به سر کودکان فرو نرود. و اگر شما بعد از 3 ساعت دیگر برنامه خبری رو بینندگان عزیز تماشا کنید، گزارش در این باره داره و باز برزم این چند مطلب دیگر نیز هست که فکر میکنم تا ساعت 1 با وقت پراگا در دست ما خواهد رسید و ما میتونیم به شما پیشنهاد کنیم. از جمله طور شما هم میدونید تنتنه‌های نوروزی در تاجیکستان ادامه دارد و همکاران ما به یکی از منطقه‌های تاجیکستان رفتند و بعد از دادن امکانیت ما گزارش رو از جریان برگزاری یا که تجلیل نوروز به شما نمایش خواهیم داد و فکر میکنم شما چون همیشه در برنامه خبری ما رو همراه خواهید بود در آزادی ویدیو در کانال رادیو آزادی که همین حالا ما رو تماشا دارید و اگر تا شروع برنامه هر خبر و ویدیو نواری دارید لطفا در اختیار رادیو آزادی بگذارید و ما حتما این مطالب شما رو پیگیری خواهیم کرد. من با شما خداحافظی نمیکنم و بعد از 3 ساعت دیگر بازم منتظر شما میمونم.